دکستر چرا انقدر برای ما جذابه؟ چی میشه که با یکی که میل وافر به کشتن داره ما اینطور همزاد پنداری میکنیم؟ چی شده که دکستر تبدیل شده به یکی از نمادهای عدالت توی این سالهای اخیر؟ زمانی میتونیم به این سوالات جواب بدیم که بتونیم ساختار روایتش و شبکه شخصیت هایی که ساخته رو تحلیل بکنیم. توی این ویدیو قراره همین کار رو بکنم. سلام، به سینمازیست خیلی خوش اومدین. شما با دیدن فصل عمر دوباره دکستر به هیجان اومدین. این رو حتما همین الان توی قسمت کامنت ها بهم بگین. اگه به هیجان اومدین، بخش زیادش به خاطر اینه که این سریال یک چینش دقیق توی شبکه شخصیت هاش داره. همچنین پیرنگش رو طوری با دقت چیده که یه حسی در ما به وجود میاد که باعث میشه همزاد پنداری با دکستر افزایش پیدا بکنه. اون حس چیه؟ همراه هم باشین. But who says I can't meet a few folks along the way? Second chances are for taking. فیلمنامه دکستر حول این محور شکل گرفته که حتی اگه تو دکستر باشی با اون گذشته تاریک که جلوی روت مادرت رو تیکه تیکه کردن و میل به کشتن جزوی از شخصیتت باشه، باز هم با کدهای اخلاقی شخصی که مال خودته میتونی نیرویی باشی برای برقراری عدالت. این کاراکتر زمانی برای مخاطب جذاب میشه که یه احساس عمومی وجود داشته باشه که نیروهای پلیس محلی چندان کارآمد نیستن و مجرم‌ها همیشه از اونها یه قدم جلوترن. پس یکی از خودشون باید جلوی اینها بیسته، یکی که جهان قاتل‌های زنجیره‌ای رو میشناسه و به اندازه اونها زرنگه. دکستر که از همشون زرنگتر هم هست. حالا پیرنگ سریال چطوری این ناکارآمدی نهادهای برقراری عدالت رو منتقل میکنه؟ با خلق شخصیتی به اسم لیون پریتر، شخصیتی که توی نیویورک یک چهره معروف و خیر به حساب میاد، کسی که سالیانه چندین میلیون دلار به پلیس نیویورک کمک میکنه. خودش یه سازمان و نهاد را انداخته که به نوعی کارآفرینی برای قاتلان زنجیره‌ای به حساب میاد. اسپانسر قاتل ها میشه، کسانی که پلیس سالهاست نتونسته پیداشون کنه پریتر پیدا کرده و ازشون حمایت هم میکنه تا اون رو سرگرم کنن. علاوه بر این، انتقال داستان از میامی به نیویورک هم بی‌دلیل نیست. به این نماها دقت کنین. تو جایی که دکستر میخواد تکه های بدن پریتر رو تو آب بندازه، مجسمه آزادی هم دیده میشه. اینجا هم هست، توی خونه پریتر. پس سریال با آوردن این نماد آمریکا داره به یک مسئله نهادین اشاره میکنه و اون اینه که توی این نظام سرمایه‌داری نهادهای مربوط به عدالت ناکارآمدن، چون وابسته به پولهایی هستن که از ناعدالتی به وجود اومدن. پریتر تلاش داره از قتل و اعتیاد به قتل یک ارزش بسازه، آیین و مناسک بسازه، در حالی که دکستر این اعتیادش به خشونت رو امری ناخوشایند میدونه، اما اون رو پذیرفته تا با کدهای اخلاقی در خدمت عدالت قرار بگیره. اینه تفاوت بین این دو. حالا بریم شکلگیری شبکه شخصیت ها رو بررسی بکنیم و ببینیم سایر شخصیت ها کجای این طیف قرار گرفتن. باتیستا به عنوان یک نیروی مخالف دکستر دچار عدم تعادل شده، چون نمیتونه این احساس فریب خوردگی از سوی دکستر رو هیچ جوره توجیه کنه و جهانش از هم پاشیده. با اینکه حرفش درسته و فهمیده هاربر بوچر یا قصاب لنگرگاه کسی نیست جز دکستر، اما از فهم این عاجزه که خیلی بالاتر از دستگیری دکستر هست و اون فروپاشی سازمانیه که داره قاتلان زنجیره‌ای رو تغذیه و تشویق به قتل میکنه. با اینکه خودش رو توی قلب این سازمان میبینه، با اینکه میبینه دکستر از قتل اون خودداری میکنه که ممکنه حتی این کار جون خودش رو به خطر بندازه، باز هم تا دکستر اون رو آزاد میکنه میخواد دکستر رو خفه کنه. تلقی اون از عدالت یا عدالت جزئی در مورد کسیه که موجب مرگ همکارش و همسر سابقش شده و درکی از عدالت بزرگتر نداره.
با این حال چون نیتش کاملا صادقانه است، در نهایت کنش اون باعث میشه دکستر بتونه لیون پریتر رو گیر بندازه و از شر چارلی خلاص بشه. همچنین دکستر میتونه به پرونده قاتلین زنجیره‌ای دیگه دسترسی پیدا بکنه. توجه داشته باشین که باتیستا هم دیگه نیروی رسمی پلیس نیست و بیرون از اون سازمان دنبال دکستر افتاده. پس اینجا هم با یکی طرفیم که نیروی رسمی نهادهای عدالت نیست. از سوی دیگه کارگاه والاس هم یه پرونده داره از سلاخ نیویورک که همچنان بازه و براش حس بد و ناکارآمدی ایجاد کرده. کاراکتریه که برخلاف دکستر آدم اجتماعی نیست، باهوشه ولی فقط به کارش فکر میکنه. اون چون محدود به قانونه حسش میگه که باتیستا درست میگه، اما چون شواهد محکمه پسند وجود نداره نمیتونه کاری بکنه. در پایان والاس پرونده سلاخ نیویورک رو اینطور مثل یک جایزه بغل میکنه. انگار دکستر این غنیمت رو براش به جا گذاشته تا این بازوی عدالت که هم باهوشه هم در دستگیری قاتلین مصممه قوی بمونه و سلاخ نیویورک به دست کارگاه والاس دستگیر بشه. و اما هریسون از قتلی که مرتکب شده عذاب وجدان شدید داره و دکستر متوجه میشه پسرش متعلق به عدالت فراتر از قانون نیست، یک نیروی خیر تماما دلسوزه که باید زیر پرچم قانون اخلاق عمومی بمونه. برای همین هریسون رو تشویق میکنه که توی دانشگاه پلیس ثبت نام کنه. حالا علاوه بر این که همزادپنداری ما با دکستر تا حد زیادی در نتیجه احساس عمومی ما درباره اینه که نهادهایی مثل دادگاه، پلیس و امثالهم چندان دیگه کارآمد نیستن و نیروهای شر همیشه از اونها جلوترن، بخشی دیگهش به خاطر اینه که دکستر تونسته در واقع با پذیرفتن نیروی تاریک درونیش که بهش در روانشناسی میگن سایه، یک انسجام شخصیتی، یک پارچگی توی شخصیتش به وجود بیاره و همین باعث میشه که دکستر هم توی دنیای سریال آدم محبوبی باشه، با هر کی که میره سری میتونه جور بشه، چفت بشه و بین اونها محبوب بشه، هم بین مخاطبا تبدیل به یک شخصیت کاریزماتیک بشه. روایت هم با گذاشتن مونولوگ‌های درونی دکستر باعث میشه که ما این واسطه‌ای که بین ما و ذهن دکستر هست برداشته بشه و این هم موجب افزایش همزادپنداری میشه. این فصل دکستر اما یک جنبه ترسناک هم داره، هرچند سعی کرده با طنزش این وحشت رو کند کنه. آدم‌هایی که توی مهمونی خصوصی پریتر شرکت میکنن آدم‌های کاملا معمولی هن. یکی که شراب دوسته و زیباست، یکی که پدر یه خانواده است، یکی که متخصص عادی بیهوشیه. این آدمایی هستن که هر روز ممکنه ما بهشون برخورد کنیم اما بیخبر باشیم که چیزهای کوچیکی مثل موی دم اسبی، تتو یا اغواگری میتونه اونها رو تحریک به کشتن بیدلیل کنه. بدیه ماجرا هم اینجاست که اینها مال فضای دکستر نیستن و از روی کیس های واقعی برداشته شدن. این نگه داشتن تروفی یا سوغاتی یه جورایی توی قاتلین زنجیره‌ای یه امر رایجه که این سریال هم از اونها وام گرفته. حالا اینکه این سریال تونسته با طنز و فانتزی این وحشت رو کند کنه نمیدونم خوبه یا بد. نظر شما چیه؟ دوست داشتین با وحشت واقعی حضور این آدم‌ها مواجه بشین یا نه؟ توی قسمت کامنت ها برام بنویسین. دمتون گرم که همراه سینموزیس هستین. تا ویدیوهای بعد، خداحافظ.